کس را میشناسم یا میشناسم. خوش منم مرحمت مایور میلیتسیا نوروزوف من این حجتی من میبخشم باور میکنم چی است علی جان؟ چیکار کردی؟ چی تینجی بی؟ نه ما با نزدیک کس نه ما شما را سراغ کرده آمدیم. تشکر رحمت یعنی مرحمت. شما حاضر از منصبتان استفاده برده از شابرات شارحیموف 150 سوم پاره گرفتید. پاره؟ من پاره گرفتم؟ بله شما رفیق مایار آخر من حاضر از اینجا بر آمدم کو اینجا یگان گپ است. اینجا تگ یگان کوسه نیم کوسه بری شابرات شما با من 150 سوم پاره دادی؟ بله دادم. عجب برای چی آوردی و ندادی؟ دادم گفتم کو دادم. خب حاضر که پاره داده باشی پس او پیشترها هم داده بوده گیستی؟ نباشد چی؟ البته پیش که پاره داده باشی چرا همان وقت شکایت نکردی؟ اون وقت گپ زن برای چی جواب نمیدی؟ اون وقت رفیق مایار مبادا که در اینجا یگان صاف نه اینجا صحو اشتباه نشده است. خب اینجا صحو نه این کس خادم اداره دولتی رو تهمت کرده. قپدو چی؟ قپدو را شما پیشتر هم به سخصوروف پاره داده بودید؟ بله با یک حساب نه نکیل حاضر دادم. این کس گفتن که من دادر عروسم کورورد میفرستونم پول بیار من آوردم. کورورد؟ بله کورورد. من با کورورد رفتنی نیکو. من خودتون شنیدیدن؟ ابله اگر آبیجان با کورورد رفتنی باشند محتاج هیچ کس نمیشوند. فهمیدین؟ دولت خودشون میفرستند. پس شما از این گپ ها خبر ندارید ها؟ میشونم رفیق مایار. من این قرار مرحمت درباره گفتگوی خانه شما خوانید و امضا کنید. مرحمت گفتگو کنید. مرحمت گفتگو کنید. خوب پول در اینجا. در کجا؟ انا در اینجا. مرحمت آرام شبید. چی میخواهی؟ پول من رفیق مایار در همین جا مانده. چی میخواهی؟ آرام شبید. خودش چیکار؟ حولی شما با هیچ کس لازم نه. آرام شبید. سبیل ماند همین حولی به نام خودت گذرانی نمیشد سبیل ماند همین حولی. خانه ها را گفتگو کنید. گفتم حولی شما با کسی لازم نیست. آرام شبید. رفیق مایار در با دستی خودم در همین جا ماندم. تگی کل بچه با ماندم. اگر گپی یک خادم اداره دولتی در نزد یک ابله دو پول باشد مرحمت. منم کفته بینید آسوده باشد لازم نه. لازم نه کرده چکار میکنن نه خانه درون به درون کدامش میکابن. آسوده باش بان کابن دامایا وای سرم وای داد نکن. خوش رفیق شارعیموف شما به این چی میگی؟
من با دستی خودم آوردم میشه تکی کرپچه ماندم. مرحمت من برای تشویش دادنم از شما عذر می‌خواستم. هیچ گپ نی. هیچ گپ نی. من چی میگوید؟ عقد کنیم؟ اکنون رفیق مایار شما خودتون شاهد که هیچ چیز نیفتاده. در این خیلی موردها قانون هست. عقد گفتنی گپ ها هست. عقد نه قرار میکنیم. قرار مالش قرار میکنیم. چی که قانون طلب میکنه قرار در اینجا تیار. نتای جان تو آرام شو باز سرت بدر نداره. آرام شو. مرحمت امضا کنید. خب شاهدان اینجا بیایید. قلمتی خواند و امضا کنید. هرچی خواندگی از افتش من خطا کردم. خطا نکردم. یعنی شما با رفیق سخسوروف پاره ندادید؟ با یک حساب نه. خب مالش رفیق مایار تشکر رفته. و این چی کل میشه نصرت اکا؟ نه میشه هیچ گپ نی سود شو طرفش خودمان باز یک بلا میکنیم. رفتیم مصلحت را در آنجا در اداره من میکنیم. برای تشویش دادگیمان از شما عذر میکنم. هیچ گپ نی تشکر. آمده استید لازم شود حتما میآییم. عذر میپرسیده نه؟ وای سرم. شما ینگه جان خفه نشوید. کاری ما چنین است. وای خدا الهی کم جزای اغواگرایت یاد گردنی شالبراتی اغواگر الهیم دور گلکت شده شکند. نتای جان گپ در شابرات نی. ها در کی نباشد؟ گپ در شابرات نی. این دستیاری اغواگرهای اداره شدگی. نصرت اکا همین اغواگرها از شما چی میخواهند؟ آبی جان این گپه بینید این سواله بینید ساده ده شما شیخ ده چی میخواستن آبی جان چی میخواستن جای ما میخواهند منصبم میخواهند عملم میخواهند راست همین راستش گویم خفه نمیشوید؟ من نه آبی جان نصرت اکاتون بنده راستی و حقیقت گفتن راست مردک جان گوش کن نصرت اکت فقط گپی راست میگه انا همین تر شما چند پول ماهانه میگیرید؟ من؟ بله چی بود؟ همطور 150 سوم 150 سوم ها چی بود آبی جان؟ اگر یگان کسی دیگر 150 سوم ماهانه میگرفت تو انا همین خیل حولی 100,000 سومی نمیانداخت شما چی میگفتید؟ به من نمورم اما این حوله از زیان بریده گیم که جان نخواه ها؟ من آبی جان هیچ چیز نمیگفتم جان یکاش از دستم میآمد از بازار رفته یک گوسفندی کاری کلان میخریدم و رفته مبارک بادش میکردم. از زبانگی مردکم گردمی بختمان آمد کرد آبی جان بختمو اگر بخت آمد کند برد بالای برد می شود انا ما یک جگولیکی نپناو داشتیم دیرست از لاتاری ولگا گاز 24 بریدیم اوکا جان ولگا هم برید؟ ولگا نپناو من ندیدم کوهنه من با ویران درست نمیگردم کوهنه از دست همین اغواگرهای گردن شکسته در حولی ما یک گرش ساخته نمیتوانیم برده ها به حولی بالانگی ها ما موندیم
تینجوی مردک؟ آبی جون ماشین ویران درست نمیگردد تعمیری کلان طلب میکند بعد خانه با مانه همین بچه های همسایه بسیار شوخته مهقتی نخرشند گفته خانه خالی من با مانده آمده ها راست گفتید مردک جان آبی جان از ایام بریدگی بودیم همون ولگه ها бурд чизи нағзафа мегӯянд ки пули бурд бобаракат мешавад лекин боз мегӯянд ки баъзеҳо бурди дигарҳоро бо нархи дучанд харида мегирифтанд آبی جان лабаяка همین خواه متکتان زن از شماید گپ این طرف برده اون طرف برده اشاره کردنی هستید که نصرتکه کم کم پاره میگیرید مردک جان اوکی که من جنی نیکو حالا عقل جاش به عصبوما ویران نکنید не нусратака о шумо намедонед ки пора чисту навай порахӯр кист агар медонистед ин гапа ҳатто ба даҳон ҳам намегирифтед راست راست آبی جان در عالم شنیدم که در عالم انا همین خیل آدم های پستی پارخور بودند одами бевиҷдон нест нусратака ҳамаи мо виҷдон дорем лекин баъзеҳо ба амри виҷдон гӯш медиҳанд дигарҳо бошанд худашон ба виҷдон амр медиҳанд چی امر میدیند آبی جان؟ хайр амр медиҳанд ки хомӯш бошад هاجر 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 جوانی مرد پیسخته لبای تلفن گیر کار شده بی لبای توبه نصرتکه شما میپرسن کی میپرسد؟ وای کدام بیامزنه چی؟ از اداره بودگیست از اداره روز نیست در اداره روز نیست خانه می آیی در خانه روز نیست گپ زن من کیه شما کی؟ وای گریه نکرده گپ زن گریه نکرده گپ زن مردک جان کینجینی کی بای؟ کی بای کی؟ زنی وای زنی کی؟ یوسفی گپ زن چی گپ شد؟ کی؟ همین روز؟ چی شده است؟ گپ زنی داخل چی شده است دیلا کپی؟ تو عصبی نشو یوسف نمیسا بود وای مامورم در چی بای؟ آرام گپ زن یک تا عصبی نشده گریه نکرده گپ زن آرام خب از کجا گرفته برده؟ خود یا توبه از حمام گرفته برده از حمام؟ توبه کرده خب من حاضر میبیم با ما نکنید با همه درست میشد من حاضر رسیده میایم از حمام برده؟ او وای گناهش اینقدر زور بوده است که لوبلوچی از حمام گرفته برده این مرد لوبلوچ نه وای آبی جان یکاش عذر شما نیتای خونه پاتون خودی گپ زنان کرده شنید اون تو چخ حاضر خوراک تیار میشه صحبت کرده شنید وای نیتای جان آبی جان نبودن من حس نکننده نه کشش میکنیم کشش نکن کاری دولته ما که همین خادم اداره دولتی هستیم نکن همین دست خوابی جان بازور گرفته جان هاجر حاضر مردک جان هاجر لبای ریحالی به دست خان پرتو حاضر آبی جان حاضر نیتای جان لبای جان امان و یاد داریم تو کلت کجا بچه چی برساده چی ما؟ چی داره ماشین بالا و کارت چی؟ های داریم کاخی گویا که همون دادرت نمیدونی حالا حاضرم همین دادرت نشناختی من آشت شو گفتگی بودم؟
خودتون مجبور کردید که من آشتی شوم. کلت کجا به؟ آین تلفارت بتون کنده پیخ کنده پیخ گفتید و ماندید. اون تو یک نفسش پستر کن. خیر او روید و زنک دل و جگرش آب شد اگریه کردنه. شما رفتن گیری؟ دادرت اون تو یک جیغ زده یک درسته که ماله. هر کار و بینیش تقانده نگیره. خوب شد است مردک جون خوب شد. مردکم من بیا گفتگی بودم می خیر در آکر بید من یاد میکنم. آبی جان لبای پا اوکا جان بیا اینجا هوای تازه باشینیم. بیا اوکا جان. انا هاجر جان اینجا بایم درس خون پرتفته مونده که. بیا اوکا جان. شاید گرمه هاجر؟ آی بسم الله الرحمن الرحیم. آبی جان لبای پا که کم بگردم همین نصرته که با تو بدی نمیخواد. این تو گپت این طرفش اون طرفش چهار پهلویش فکر کرده گپ زنی نمیشد میوکه جان. چی یکون گپی نو جویا بودم؟ بی قانونهای نو برآمده است. تو باشی فقط گپت درباره همین پورا گیری. انا خودت گفتی موندی. خرچی شده است اون نصرت کم پورا خور نیکن. خیلی پورا گیرن چی؟ گیرن کم اخت میگرفتگستان بیه. خدا هم جنتش مفت نداده است کو. آبی جان پول سبیل شیرین پول شیرین. اگر پول دندان میداشت خودش سری خودش کیفا میخورد. راست تو که پول نداری نمیفهمی که جان نمیفهمی. انا پول کی دندان ندارد عقل بعضی ذات ها رو لیسیده وجدانشون رو میمکد. خدایه همین چیکار کرده من به نش نزنی نمیشده. یک گپی سخت گفتن در کار همین دادر اوگه انا همین بود است. خیلی شد لپا اوگه شده چیکار کردم؟ من میدونم شما و شوهرتون مرا به اینجا دعوت کردید. میخواستید انا همین حوله را به نام من گذراندم. این ولیدی از صحبت است را به زندگی به زیان بردتون نیخوب کنید. همین خیلی زهر اگر توی مرغ زد پهلو نگشته جا به جا میمورد. شین چایت خور ناشتا بکن. هاجر رو کارت کن. شد آبی جون اکا؟ به نظرم به سری اپاتون در آمد. شما به کجا هاجر خان؟ با سرشون در آمده باشه رفته قریامه کچیق دارم. قریامه ماندمون قریامه کتونه اینجا بایی من به شما گپ دارم. با سرشون در آمده باشه. شنید هاجر خان قریامه کتون کی باز اینجا استخدام میکنم؟ تخمین یک دو سال شد. با نصرت که خش میشه؟ نه قوری اویله دارد؟ نه اون کس ترک دنیا کردگی. کی گفت؟ نیتای خونه پا؟ فهمو حجره قوری در کدام طرف؟ هو از اون طرفی حولی در پس میمون خونه. خوش هاجر خان اکنون گویید که مبادا که قوری درباره من به شما چیزی نگفت؟ گفتند. خوش
گفتند که به این یگیت نرست رویش نور ندارد گفتند وای انا خوری من غیریدم وای حاضر خوریم وای من برم وای خدایش چگه چی شد آبی جان؟ با نظرم خوری از بالای دیوار خیلی دارم وای من خوریم اکا جان وای گردم آتش وای بید گردم وای دا جونم زنیشم های خوری خوری پوسته کرد حاجر آنچه بر راست ایستادی تو راو کر پای ملایی ما پرتا همون کرپی پری خوکتی از اونی من پرتا پستن وای خوری اکا جون وای در پای اکا تون مرم بید من یک مهمون خونه دارم شرپخت بنده تو چی شخ شده ایستادی اسوات تیه؟ مرامد ولی من گمون میکردم که با خوری از شما دیده از توی بهتری نیست وای تصدق وای در پای اکا تون گردم سلامم قلتید کارشون ساز کو اگر پای خوری لد خورد اپام شورپخته میبسته است لیکن اگر سر اپام در کند خوری دم میانداخته است خار احمق چی گپ نصرت اکا؟ چی گپ میشد؟ پای هم که نوشیدن گیره در عاقبتش همین میشد احمق ناشد چی بیش چی تو چلاق چی میدونی آبی جان از کار پیش کردنم بیهوده نبوده است این نیتای جان کنی در میمان خونه نصرت اکا با پای خوری اپام شورپخته میبندند آبی جان چی؟ میرم من آبی جان همین آبی جان نیتای خون اپات و همین قاریکه خودی برادر و خواهر بر این شده موندگی ده راستی بسیار به یک دیگرشان مهربان غمخوار همین وقت آخر سری نیتای خون اپات بسیار درد میکند راستی آبی جان هر سال خرج و خراجات زیاد کرده کرارد میفرستم هیچ فایده نمی کند بیهوده لیکن همین دمی نفس قاریکه سبوک ده سبوک همین که نیتای خونپت سرش به در آمد قاریکه یک دم می اندازند سبوک شده می رده خودم من نباشد یک بلکه اگم یاردم در کار بوده گستان مالش شما چی میشه باز شدیم چوی من خوراکی بوده است شب هر نشده موری حاجر خان لابای از سوی منو براره حاضر رحمت حاجر خان من در میمان خونه جای گرفتم انا دارم اونجا استخامت میکنم من چی کار میکنم؟ شما رو بعد البته گرفته میبرم البته میبرم
آجر ها او گبزن چی شخ شده ایستادی؟ او بیزرا نکن از مهمان خانه جوی گرفتن ایوه؟ نخود در همون جوی استقامت میکردن من نگفتم که آدمی اوگه دادری اوگه هیچ وقت خونش به خون ما قطعی نمیشود انا همین طرف تو عصبی نشو عصبی نشو کارت کن نیست تو پیشم به شخ شده عصبی نشو عصبی نشو ای او بیده اوگه ده اوگه شکر قریاکه بید قریاکه از بالا بزنید از بالا بزنید امین شیخ دزارالدین پارسا کژدمی در سرما کرخ شده را مخلوق خدا گفته نوازش کنند پایوان ذاتی مبارک را نیست دست راست ای تصدق این برادرتونم از همان ذات این ترسا بچه تصدق نیت دارد که دستی با مروت دراز کرده شما را نیشتند راست قریاکه اوگه ده بیتا جان یک دو پیاله بیتا میدانید تصدق پیاله بیتا پیاله؟ حاجر؟ نه سر زنو کنم خواهدی تشکر تصدق گیر شما یک گپ را نمیدانم فهمیدید یا نه تصدق خوش قریاکه این ترسا بچه تصدق به مسجد رفته به مسجد رفته تصدق بین دو سه مؤمن و مسلمان اعلان کرده است که گویا سخسور شما تصدق با همان دختر خوندتون حاجر گویا عیش و عشرت پرداخته این گپی کجا بود؟ همین تصدق همین ایبه؟ من خودم شنیدم تصدق این حالا هیچ گپ نه به کمینه هم بهتان زده از گویا تصدق حجره من عیش و عشرت خانه شما باشه وای نخود که من نخود نبینید مردک یکی این گپ راست نباشده عقلت در جایش می جنی شده می تو دم چی نیست من چی شما نمیدونم می شما فاسید عصبی نشو عصبی نشو برای من باشد از نمکم شیرتره برای دیگران باشد از اصل شیرین‌تر تصدق استغفرالله شیطان از خود دور کنید تصدق عصبی نشو آره سرک باش بده یه پای تصدق سرم که ها بدر درآمد من باشم حولی گیم رزغار گیم اینقدر جان کنم شما باشید از به ادام شینید شما دلله یک گه دوست کنید شما اینجا بیاید داخل اینجا چنید قریاکت هم باوری نداری تو و هیچ کس باور نمیکنم شما باشید از به میراث خور سازه یکی رود و شما علاقه همون میراث خور برآورده مونده یک تصدق اینجا شنید آخر یا میکنه تو چی هم نداری نه پای فکر میکنم همین سه حالی رو به نام من گذرانید تصدق نخود شما برای فریفتران مونده نخود به همین راهی فیسک و فجور روید و این کفرانی نعمت از تصدق این تصدق و شیطان را از خود دور کنید تصدق مایلش بتایشون همه سه حالی هم میگذرانم هر سیشه منو میتونه گذرانم شد می باور نمیکنم قسم خورید باور نمیکنم بتایشون با وجدانی پاکم قسم با وجودی من باور نمیکنم من اگر رفتم هاجر یک مویش نکنم هرچی هاجر جوانی من تصدق زن بیا تصدق زن باز سرش به درد نمیاد البته به درد می‌دارد چی باید کردم ای چی باید میکردی تصدق
به فکر کمینه همین عابد جانتون را تصدق حتما باید حفظ کنونید. با کدام راه؟ تصدق راهش بسیار. تصدق من کمینه تصدق همیشه در خدمت شما. انشالله یک عمر تصدق کمینه در خدمت شما. کاشکی قاره تصدق همینطور تصدق آخر این ناومد که تصدقه یک باری دیگر همین خانه من باید بیاید. ها مردک جان، ها شادیانه باشد، شادیانه ده مردک جان. میلیسه چی گفت؟ ها راست می؟ و خیریتی مردک جان و شابرات سوز نمانه. ها سوز نمانید مردک جان. وای سرکمی آشه که میخوریم آشه. ها هم مایلش آب گپی شمایه گرداندن گردنی شیطان شکند. ها خیلی مردک جان سرم در کرده است. تلفن نکرده استی جانم بزنید. کمک خواب رفته گیرم. دردی سر شدیم. مایلش می؟ ها خیلی نباشه. نباشد کارها تنگ بوده است. دورتو نگیفته داری. خب شده است تصدق امروز نباشد ولی کیفون ولی معیشتون تصدقی دورتو نگیرید. تصدق جانم سنید. السلام كاني دارية وای من شرم ندارم جو از بالا گذاری شرم ندارید تصدق کنی گذاری شما گذاری همه دینچی بسم الله الرحمن الرحیم کنی تصدق قدم بسد الله خوش آمدن کنی در دو تا رکتون گردم نه من گفتم تصدق گیرید کنی بابا جون
بابق جان نصرت اکیدون تلفن کردگی بودن همه کارو 5 گرفت روزی 5 شنبه به محله آش میدادن تین شد رفت خیریت اگر تنه که همون شو برات شکند تصدق شکند بابق جان یک تکک سرود خونید 100 سال شده است که آوازتون رو نشنیده من از روزی که همون آبید به حولی ما آمده است هیچ یگان سرود نیست بتون تیجگه یک تا سرود خونید تا آوازکتون کردم وای سرود خونید کنی تصدق کنی ها گلی را نوبت است دارم گلی دیگر نمیابم گلی را نوبت است دارم گلی دیگر نمیابم بگردی گوشهات گردم ترا تنها نمیابم بگردی گوشهات گردم ترا تنها نمیابم عدایت من فدایت من فدایی نامی نیکت من عدایت من فدایت من فدایی نامی نیکت من به غم ها مبتلا کردی نمیگیری خبر از من به غم ها مبتلا کردی نمیگیری خبر از من جان دا آوازکتون کردنی وای من میترسم نه وای کی بود آبی گوری سخته از خوب اکنوش نیستید؟ وای نه وای سرکمه وای درست بوده اوکا جون
شایم لباس میزنم نمیدونم کار شده میچه برا هیچی نمیفهمم وای دلکمه وای سرمه وای شینوکا جان شین وای چی به ناشتا آمدی به میلیتسیا جغ زده بودم ها؟ دینجی می؟ دینجی نصرت که تلفن کردگی بودن خوش اما کارها بجو خیریت گردنه که همون کرنمه که اغواگری شابروا چی کنده وای سرمه های جوانی مرگ شبده و همون شابروا دی اغواگر اپا از خودتون تفریق طلبید اپا از خودتون این هوجر خون کنی؟ از کجا دونم از پسی تو برام در رفتگی بود که وای سرم وای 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 سرکمه خیلی پاجویی؟ اوکا جون جای کفش می وای کفشی اید با فرمودگی بودم اوکا جون همین استاگی پایم ندانسته همین خیلی کلامو وسیع کرده دخته فرسونده است اپا او برای کفش فرمودن پای دیگر کسا نبرید همین گفت اگر نگویی نمیشم ده خیلی کرده رنجوندن من نمیدونی آبی جان وقتی دردی سر شدگی باباز آبی جان اوکا جان گوش کن همین میدونم که به هاجر دلت کشم اوکا جان گرفتم میبرم گویی مرحمت گیر برم به میرزا چول میبریمی و دیگر جا میبریمی ما جای گرمه که خنوب نکن اوکا جان و دینه که همین حوله به من این آم میکردید انا باز امروز راو میگویی؟ ایه او مرحمت اگر خواهی خودی حاضر انا نصرتکیت بیان اگر رفتن نامت به حوله میگذارونیم مرحمت اوکا جان تماما میده هر کار کنم کردن میگیرم؟ هر کار کنم بود است اون مرحمت حولی تو که شد خواهی میسرزانی خواهی میفرشی چیزی که خواهی با باغچه بچه ها میدیم با نکده خونده گزده با باغچه بچه ها بود است او باغچه بچه اقلا میفرشم گه خریدار پرش مایده کرده تیتا مایلش او برکه پولا پرونده چی میکنه دپا؟ او خودتون گفته بودید که پول شیرین اوها؟ او یک لوخ دیاد نغزده همتونه؟ هم تو زهرکی مار هم تو بلی اوکا نشیدم دبا کردم خیلی زهر کتی خلاندنش زهر اپا این هاجر خان که می آید؟ من از کجا دانم؟ من قلاوری هاجر بودم می تو با؟ بس کنید اگر هاجر خان آید من در باغ منتظر می شدم خب؟ را منتظر شدن گیر وای داد از دست این خیلی اوکا وای داد السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام بیایید خوری بیایید عابد جان بیایید این هیچ نیست کنم مرمت شینید تصدق شینید خوری امک لبای تصدق نه وکک یک فرشته آمده بوده است کفشش هست تو خودش نیست لبای تصدق نفهمیدم یعنی این بچه معنی خوری اکا لبای او ببینیتون چی در پخش کرد تصدق در پخش کرد او بینیتون رو به هر در نخلانید ده خوری اکا تصدق بیایید این شوخی را مانید تصدق من با یک مسئله مهم به حضور شما آمدنیدم
خوش چی مسئله بوده است؟ ای تصدق گرچنده میدونید خودمون احباب دین ارباب شریعت باشیم هم تصدق با وجود آن به خدمت حکومتمون کمر بستیم. تصدق البته شکرانا صد شکرانا که در عهد حکومتمون تصدق عدل و عدالت همیشه برقرار است. شکر قریقه شکر. اما افسوس صد افسوس که میدونید رشوه یعنی پاره نام بلای تصدق به این قلعه عدالت گاه گاهی رخنه میزند. بله لیکن تصدق دلم شهادت میدهد که شما در عدل و انصاف در پایه هارون الرشید هستید. همینطور تصدق بنابر آمدم که با یک مسئله مهمه یعنی با شما یک مصلحت مفید بیارایم. قریقه قرائت نکرده روی راز گپ زدن گیرید. خوش گوشم به شما. تصدق گرچنده به نصرت الله خیش بودنی شما بنده فقیر را معلوم و روشن است، لیکن تصدق به سر من شمشیر مبارکی حضرت علی بیاید هم من از حق و حقیقت هیچگاه تصدق روی نخواهم تافت. قریقه چی شما درباره یگان پارخور نقل کردن هستید؟ الحق کرامات کردید آبی جان کرامات. خوش یگان پارخور رو میدونید؟ میدونید تصدق این نصرت الله به ضمن آن که فاسق است باز پاره را ایشور رو انا همین طور مانند قیل انا همین طور کشیده میگرد و مثل روغنی مسکه فرو میبرد. یگان دلیل دارید؟ به جز سوگند تصدق من دلیلی ندارم. نه قریقه با پارخور بودن نصرتکم باور نمی کنم. آبی جان با حرمت کلام الله کی خر این طور باشد. چرا علاقتون رو از سخصروف نمی کنید؟ ای تصدق میدونید هرچند که به شما معلوم است این نصرت الله با تهمت و بهتان بله زنی بیچارهش داد و فغان کنون نزد او آید. میدونید سخصروف از زن چی طمع کرده است؟ چی؟ زر طمع کرده است. تصدق زر میفهمید طمع؟ بزرگان گفتن طمع را از 3 حرفی بی نقاط کردن تحریرش نقاط را آر می آید بگردی طمع کردد. میدونید مشتی پر زن یوسف به نصرت الله 100 سوم دهد پول را نگرفته با او چی گفته است؟ به این پولت رفته آب خور. تصدق زنی مشتی پرش نزدی من گریه و زاری کنان آمد. الهو برکه یابید قریقه خاک گریه زر گردد حضور و حلاوت بینید. همین 100 سومی مرا گرفته با دست مبارکتان به نصرت الله دهید که کمی مرا به جای زیاد گیرد. من تصدق هرچند پول را رد کردم و زنی مشتی پر پرتافته رفت. چی میشد که تصدق
همین کار رو شما شخصا به ذمه خود میگرفتید. من؟ بله. اگر تصدق همین کار رو به ذمه خود میگرفتید، اولا یک نیکی به این مشتی پر میشد. دوم این که تصدق یک به طرزی به نمودی یعنی مصلحت به این بی توفیق میفهماندید، یک چند سخنی میگفتید. آخر هرچی هم نباشد وی جفت حلالی جگرگوشتون نیتای خان است. تصدق قوریکا لبای به فکر شما خوش سرخ از دست من پاره میگرفته باشد؟ تصدق وی بروی پاره دهنده نمی نگرد. وی تصدق من به دستش می نگرد، به دستش. انا همین طور تصدق. خوب قوریکا یک آزموده میبینید. خوش تصدق نمیدونم خبر دارید یا نه، هاجر رو اپاتون نیتای خان به فکرم از خانهش پیش کرد. پیش کرد؟ بله تصدق پیش کرد. برای چی؟ شنیدم این نصرت الله با هاجر خان تصدق کم کم عیش و اشرت میکرده است. همین طور تصدق. ای دروغ. الها تصدق دروغ باشد، بهتان باشد، لیکن محقق است که هاجر رو نیتای خان از خونهش به کوچه پیش کرد. من با چشم خود دیدم. خود آخر وی بیچاره در شهر کسی رو نمیدوند کو. اوی با کجا می رود؟ آقا جان شادی آنها را تیار کنید. هاجر خانتان یافت شد. راست؟ بله. رحمت رفیق میار، رحمت رفیق میار. خوش هاجر خان در کجا بوده است؟ شب رو در کجا گذرانیده است؟ انا همین طرفش اندک چطاق ده عابد جان. میدونید در محله شون یک یگیتی بیراه گرد بوده است. انا شب رو در خانه هوای گذرانیده است. نه رفیق میار، نه هاجر خیلی دختر، نه رفیق میار، شما حضلتون نمانید. رفیق ابراهیموف میلیتیا حاصل نمی کند. فهمیده؟ پدر مرحمت درآید. ممکن می؟ ممکن درآید. السلام علیکم. نخستید. انا همون یگیتی بیراه گرد. انا همین کس. چخیل بیراه گرد. بله بیراه شناسه. سلام علیکم. سلام علیکم. سلام علیکم. بخبر. تشکر. برابر پدر شده. خودتان تنها آمده؟ تنها کندیرم سرکار. نه من کندیرم نه. هاجر خان رو در نظر دارم. مگر به شما نگفتم که هاجر خان با ما لازم. هاجر خان؟ بله. وقتی که دختره که بیچاره در درگاه سرخسرف عذاب و مشقت میکشید، یگان کس نپرسید که چه حال داری. راست میگید پدر، راست میگید. بغیر از این وقتی که در کوچه ها گریه و زاری کرده میگشت، یگان ملیسه هم نپرسید که تو برای چی گریه میکنی. راست میگید پدر، راست میگید. اکنون من حیران که به شما هم هاجر خان لازم شده مانده است. پدر صبر کنید. آخر خودی شما هم در یک محله، در یک گذر، بلکه در یک کوچه هم سایه
یگان بار از حال وی نپرسیدید یا پرسیدید؟ آخر من گمان میکردم که این دخترک جیانی سخسور رو آخر فرض کردیم که ما هم اگر همین طور فکر کرده باشیم چی؟ ای اگر که شما هم همین طور فکر میکرده باشید حکومت برای چی به کتفتان پگان آویخته است؟ برای چی؟ پدر شما پگان نداشته باشید هم به میلیس خدمت زیاده کرده اید. هنوز سال 1923 من به دنیا نآمده شما به میلیس کارگر و دهقان خدمت کرده اید. مگر همین طور نیست؟ خوش آمد نزنید. خوش آمد. هزار خوش آمدم زنید که من آجر خان رو نمیارم. نمیارم. گفتون باشد به خودم گفتن گیر. انا 2 تا دختر داشتم. این خطی 3 تاشون. 2 دخترم را آوردم. به اینش هم شاه بر این یگید رو میابم و خانه داماد میکنم. انا همین خیر. آرام شد پدر آخر حاجر خان شاف بر این یگیتی کاری کلا دارد. مرحمت شناس شوید. خوش کردهش تویی؟ بله. یک گل بر این دختره در خانه یک از خارو زار کرده مانده است. گم کرده در میلیس خانه برای کافت و کام آمده است. باز این شاه بر این یگید بوده است. کار بی کند اره بی دست دو نه اینکه شاه برود. نمیدیم. آرام شوید پدر آرام شوید. حاجر خان این را دوست می‌دارد. این کس هم حاجر خان را دوست می‌دارد. آنها عهد و پیمان کردند. نمیدانم عهد و پیمان کردند یا نکردند. نمیدیم گفتم نمیدیم. من رفیق میار همش رو من به شما میفهمانم. آرام شوید آرام. چرا میفهمانی؟ این ها یک دیگر را دوست می‌دارم پدر چقدر. جان حاضر. چنان داری؟ آبی جان گوشپور داری؟ هست پدر جان همش هست. از زکس هم گذشته ای؟ خیر اکنون میگذاریم. از زکس گذر با تو من چک میکنم. پدر آخر تنها از زکس مگر میگذارم؟ شاید گپنین من حاضر رفته از خودش میپرسم. اگر دوست میدارم گوید میلش گرفته میارم. لیکن اگر دوست نمیدارم گوید یا که این نباشد شد البته ما شما را انتظار بشیم. پدر زودتر بیایید. خوش اکنون خاطر جمع شدید. رحمت رفیق مایور. بدونید آبی جان از خاری پول گرفتنتان خیلی کاری خوب شد. چی طوری که وای گفت همین طور رفتار کردن گیرید. خوب ما از همین روز سر کرده از پس قاری آدم میمونیم. البته سخسروف از این پای میبرد. شما قاری را کی باز میشناسید؟ من او رو پیشتر ندیدم. پس ما این کلموش را بهتر میدانیم. کلموش حقیقی. سال 42 برای از جنگ گریختنش 10 سال حبس شده بود. 10 سال؟ بله. بعد از حبس برآمدن در مدت 7 سال کاری نکردگیش نماند. هم سوداگری کرد، هم قصابی کرد، هم ملاگی کرد. منم 2 سال بازه امام مسجد. او لعنتی. این جایی یافتگیش بینیده. چی میگویید؟ لیکن آنها نمیدانند که یوسف همگی 5 روز حبس شده است. فقط 5 روزه؟ بله. رفیق مایور خوش اون اقشمون بیرون می شود که چخیر؟ یوسف برآمدن زمانا به پیشان وی سخسروف تخته می رود. درست. لیکن ما حکممون را دیگر کرده نمیتوانیم آبی جان. صبر کنید. حاضر. الو نوبدان من مایور نوروزوف. یوسف زیاموف را به نزد من فرستید. ها؟ بله همان را.
خب زودتر عابدجان کاری میکنیم که یوسف از حبسخانه برایت هم به نزد سخسروف نرود ممکن می؟ مرحمت دارید؟ السلام علیکم یوسف جان. و علیکم عابدجان. میبخشی بیچارگی دیا. مرحمت شنید رفیق بیارم من ایستادم میگیرم. شنید آخر خیر نشیدم چی؟ شنید گفتم شنید میبخشتم من شدم گریدم من گفتم شدم اتمنام گفتم من همین کسی خوش یوسف جان پگاه با آزادی میبراید با این احوال با آزادی نبر آمدم مردنم بهتر برای چی؟ یوسف جان و این بسر و رویتان چی شد؟ خوبی در حمام راه گم زدم عاقبت مستی یا همین ده؟ نه عابدجان نه مستی نه لگن کافته به شعبه زنانه در آمده ماندیم همه زنها نوچه مادر زاد خود تخم پرسکم تمام نمورید یوسف جان نمورید لیکن لگن ها قدی چنان کوفتن که از خوش رفتم بیدار شوم در بینی مست ها خواه رفتیم شارخانه گویه؟ نامش نمیدونم جان برادر کاری ناشدنی شد اگه کاری کنید که همین سخسروف نفهمد التماس خوش ما که موقتا به سخسروف نمی نویسیم یوسف جان لیکن خودتان عهد و پیمان رو ویران میکنید چخیل؟ برآمدن زمان به دست سخسروف چرخی از کرده میروید نه نمیروم تا افت اندامم آدم صورت نشود من کسل گفته خواب میکنم نمیروم یوسف جان شما چرا اینقدر از سخسروف میترسید؟ چخیل میترسم برای چی میترسم؟ میترسید میدونید عابدجان اکنون حاضر کیسه کسل ده کیسه کسل بعد این خیلی واقعه ها اگر یک چی نیم چی بوی نبرم بای مرا از کار پیش بکنند فهمو شما همه خیل ده یوسف جان یک چیز نیم چیز به سخسروف داده میستید ده؟ داده میستادم هم چی؟ نه وای میدونید چی مایار پیش از قانونی نو داده بودم پیش از قانونی نو داده بودم دیگر مانده حیفه یوسف جان سخسروف شما را سرخ متهم دوست قلاب میگوید باز این کس اون کس را طرفگیری میکنند مرا دوست قلاب میگوید بله همینطور 10 مراتبه تکرار کرد این لقمه حلالم را از دهانم زده میگیرد و باز من دوست متهم بودیم من همین خیلی میگوید یافتگی تافتگیم را یک تیم نمانده شیرین کامه گویان میگیرد 32 دندانش را به جوهره که جانم خلانده میمکد خودم با بچه و کچه هایم پستک خوردم میشدم باز من دوست متهم بودیم تو هم هنرمند اگر عزرائیل برای جانش را گرفتم بیاید از وی هم پاره میطلبد نمیخیر خوش چکار بکنیم؟ اگر خواهید من همش رو نوشته میتیم مایلتون مرحمت به نوبدار گوید و به شما قلم و کاغذ میدید فرمایید که قلم و کاغذ را بسیارتر دید برای چی؟ چه برای چی؟ اگر من قصه این سخسروفی لعنتی را نویسم یک کتابی 10 کیلو ها میشود
خب مایلش گوید پناهبادار گوید وای با شما حتما چقدر که خواهید قلم و کاغذ می‌خواید. خوب شد است. بسیار تربیت. از نام من گوید. مایلش. نه دیدید؟ رفیق مایور و نخود که همین سخصورف برای یک پاره‌خور را داشتن همین قدر مشکل باشد. رفیق ابراهیموف داشتن 20 دزد و قلاب آسانتر از نظر به آن که یک پاره‌خور. میدونید شخصی دزد زده را داد وای گفته مردم را به گرد و اطرافش جمع میکند، اما شخصی پاره داده به لب و دهانش کلوخ مالیده میگردد. درو خوش دخترم که انا به همین جوان نگاه کن چی او را نشناسی. نگاه کن چی او بیجونه کو وجد خون آروم شوید شد آروم شوید گریه نکن گلتون باش. احوال شما چطور؟ تشکر با شما که ما را خانه کناندید. هزار رحمت به شما. اگر همین دختر از شادی گریه کند خوش باز هم زیباتر میشه است. از تجربه خودتون ببینید. میشه کنیم با فکرم به من احتیاجم نیست. با فکرم احتیاج نیست. نه پدر. خوش اکنون یک دیگرتان را گم نکنه. خوب شده است. رحمت به شما پدر. رحمت. آوای یا پایی که گفتم به دل نگیره. پدر اینجا بیاید. من با شما یک گپ دارم. خوش میدونید درباره محلت من با شما یک صحبت کردنی. در آنجا به گمانم نه همه کارها تینج است. نه با فکرم تینج هم هست لیکن باز یک دیده من آمده. البته حجر خان التماس آروم شوید. با شما چی شد؟ نیتای خونه فهم زدند؟ برای چی زدند؟ میگویند که تو ویرون ویران میشدم تو برین میشدم نگفتید ده؟ میدونستم که باور نمیکنید. آروم شوید حجر خان. التماس آروم شوید. انا اکنون همه دیده و شنیده هایتون را با مایور نوروزوف نقل میکنید. خوب چی وای؟ نمکی یک روزه حرمت 40 روزه دارد گفتند. کی گفته است؟ اما که قاریم باز قاری به شما این طور گفته است حجر خان. برای که به نصرت حقیقتان نگفته است که انا همین بیچاره از خورده خدمتی شما را میکند. اقلا یک خورده خرده دهید نمیشود. فقط کنه کله نیتای خونه نپوشد. میبخشید حجر خان، من نمیخواستم شما رو رنجاندم. میبخشید حجر خان. چی شما اکنون باز با جای نون و نمک خورده تون بر میگردید؟ نه پس چی کار میکنید؟ نمیدونم. خودتون گفته بودید که همراهتون به میرزا چول میبرید.
оҷархон албатта мебарам агар хоҳед худи ҳамин рӯз мебарам агар ба ҳавли ваъда кардаи нетайхонапатон дилатон кашон набошад худи пагоҳ ба мирзочӯл меравем ба мо на нону намакашон дар кор на ҳавли ваъда карданашон оҷархон ё ба шумо дар кор не дар кор не ором шавед оҷархон кани ба ман нигоҳ кунед оҷархон ҳамааш хуб мешавад ҳамааш оҷархон кани ба ман нигоҳ кунед оҷархон оҷархон من شما رو با هیچ کس نمیدیم من شما رو با مرزاچول میبرم برویم از اینجا کی اومد؟ بسم الله الرحمن الرحیم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا السلام علیکم خورک جون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هاي بيت قريكا كني بيت كني السلام عليكم نجم بيت تصدق شيلي ابولو بزرید ابولو كني دست مباركتنا هاي تصدق اینجا میشینید اینجا کورپاچه ابولو کرپاچه بزرید اونجا بهتر تصدق بذارید اونجا بهتر بذارید کنی قريكا بذارید کنی آبای این نومت تصدق گشت نومت آمین تصدق خوش آمدید نامد جور نمک شدگی نامد کجا داشته؟ تصدق به فکرم به یگان محکمه عرض شنو عرض کرد تصدق باور کنید و در این زمانه چی بسیار تصدق محکمه عرض شنو بسیار علال خصوص زنی به یگان عرضی بیاید تصدق عرض کند کردن گیرد با مو چی؟ عرض کردن گیرد یتای جان او زده کو زده باشم به جوی ملایمش زدم به جوی هیچ کس نمیدیدگیش زدم تصدق میترسم که این کثافت به سر ما یگان بلایم میارد قريكا نه تصدق خیلی بلا می آورده باشد با ما چی؟ نیتای جان عجایب گرد میزنید با ما چی میدی؟ از تفتیش هیچ خلاص نمیشه ما؟ وقتی رفته به ملیسه خبر تیم گم شد گفته تحمل تصدق تحمل از روی کیمیا اثری کمینه تصدق باید خودش برگشته آید اگر ناید تصدق آبی جانتان حتما خودش گرفته میارد برای آمده رفتن هاجر را آبی جان شنیده باور کنید تصدق جان به لبش رسیده بود قريكا لبش برای چی با عبید گفتی؟ تصدق من از دروغ یک عمر پرهیزگارم تصدق پرهیزگارم خیلی این کارمان چی شد؟ عبید راضی شد؟ من تصدق پول رو برده دادم به فکر لیکن قريكا حاضر همین گپ ها من دلش نمیگنجد چرا تصدق به فکرم باز پول رو به ملیسه خانه برده نسپرده باشد مردک؟ شما باز چه بلای خیزان شده؟
همین دادرت جیغ زده یک بلای بر سرمان آورده. خدا گویی که هر چه زودتر همین بلا از سرمان دفع شود. خدا گفتن که همه کار پخته میشد می. صبر تحمل تصدق. خدای تعالی گفته است که از تو حرکت از من برکت. پروا نکنید تصدق. دوستان مدد میرسونند تصدق. حرکت میکنند. خوریکا لبک یک مسئله خوش تصدق. کنی چی مسئله تصدق؟ کنی تصدق. خوریکا خوش. اگر عابد آید حتما همراهش یگان میلیسه گرفته میبیارد. همین که عابد آمد شما زود به حجره خودتان میگذارید. انا تصدق. انا اومد. من نگفتم تصدق. گشته می آید. انا ها جوانی من ای در کدام قبرستان گشتی؟ بیا دخترم گل خاندان ما بیا کنیم. گفت زمیدیم چی به جیشتی؟ صبر تحمل و همین خودش گشته آمدنش سرخم کردن است تصدق. مونی تصدق این طور نگی. توبه کرده است. توبه کرده است. دیگر نمیکنه. طرفی معشوقتانه میگیرده؟ همه عاشقای عاشق نره تصدق. این پرده کنده میشود تصدق. بیا کنی آبی جان. های خوش آمدن. تصدق عذر میخوام. عذر من یک نماز قضا داشتم تصدق. نماز قضا داشتم من تصدق. عذر میخوام. عذر تصدق. خوب من نصرت اکا آمدیم که عذر گفته با شما خیر خوش کنیم. چی؟ میروی؟ بله. چی خیل میشد آجر جان؟ گلی خاندان ما تو هم میروی؟ چی خیل میشد؟ نه اونس گرفته بودیم علال خصوص نیتای خانه پهتان نمیدونم چی خیل طاقت میکرده باشد. راست بنی تای خانه پام خیلی مشکل میشده است. آجر جان گلی خاندان ما آبی جان دادره که عزیزمان اگر نیتای خان اپاتان بعضا آداب می آموزم گفته گپ های پست و بلند گفته باشند بدیل نمیگیرید. نه نصرت اکا بدیل نمیگیرید. از سوزش دیلش میگوید. البته آجر جان گلی خاندان ما توی کنی ما رو هم دعوت میکرده استی؟ نباشه چی نصرت اکا به شما مگر توی میشود؟ البته خبر میکنیم. رحمت آجر خان شما رفته چی ساعتونه خون دارید خوب؟ روید مایلش آبی جان بیر گذارید پیش از رفتن یک صحبت کنیم. گذارید آبی جانی بیر کنید مرحمت بیر کنید نصرت اکا میدونید من در باره یوسف با شما کمتر گفتگو کردنی بودم. یوسف؟ کدام یوسف؟ همون خادمی دولتان. وای بیچاره به حبس افتیده بوده است. وای مایزده اکنون من دادرم خادمی اداره دولتی باشم. زنش گریه کردن از من اومد. اومده بود؟ بله اومد.
نزد من هم اومده بود. اکنون خادم اداره دولتی که هستم، کار بسیار گپی هر کسی گوش کردن با وقت نیست. برای همین زده پیش کردم. نصرت اکر همین راهش یافته یک مدد میکردید. راهش آبی جان فقط به من وابسته نیست. خیر آدمی داخلدار است. انا آخر من هم همان آدمی داخلدار رو میگویم. آبی جان شما از من خوبتر و بهتر میدونید که میان رو هم جزا میبیند. میدونم میدونید و باز من به همین جنایت تله میدهید. آبی جان اکنون گفته بودم که یوسف یک کمبغل خودتون باشد. راست یوسف در حقیقت آدمی کمبغل، بینوا، بیچاره. البته به کمبغل مروت کردن بیچاره جان یکاش برای خاموش کردن آتش آبی صاف لازم نبوده که جان یکاش. بله نصرت اکر، بله روایتش هم یافت شد. نصرت اکر اگر به دست همان آدم داخلدار یک پیاله کک آب لای داده میشد چی گفتید؟ خیر من چی هم میگفتم جان یکاش. راستی اگر بجای شما آبی جان دیگر آدم می بود زده پیش میکردم، لیکن حرمت شما در نزد ما خیلی بلند است. البته شما باز جان و جگر که هستین چه هم میگفتم آبی جان. تشکر نصرت اکر. منم چی؟ زن یوسف داد. گره گرید نه من نمیگیرم. گرید نصرت اکر گرید. نه وای من خفه میشم. گنده خفه میشم آبی جان. گنده خفه میشم. نصرت اکر کسی نیست. گرید. نه این خیلی نکن. من خفه میشم. نگوید این کار شما. نکنید این کارو نکن. نصرت اکر آبی جان همین دیده دانسته خیر نباشد زیر هم کرپچه میدید. خبت هم کرپچه. زیر همون کرپچه؟ خیلی هم کرپچه میدید. اکنون آبی جان وایده بیملالی ده. اکنون وای آبی جان بیملالی خفه نمیشوید. نه باور کنید من همین کار برای حرمت شما میکردم. من از حساب خودم میکردم، لیکن بعد من همین چیزی پول حرام به دست زدن نمیتوانم. وجدان که پاک است باور کنید هیچ جرأت کردن نمیتوانم. البته باور میکنم. این هاجر خان درک نیست؟ من باز نه من خودم رفته ببینم. هاجر خان یا احمق ابله نمیداند که با کی سر و کار دارد. نصرت اکر هم به میخ میزند هم به نعل. حالا صبر کن تا احمقی گساله. روزی شابرات به سرت گردان نکنم
با ملیسه آوردگیت خودت بسته نسپارم، نامم نصرت نباشد. هاجر بین کی آمده است؟ سلام علیکم. در کجا؟ من آمده پیک مایور. در اینجا. سلام علیکم. بیاین نغز هستید، درست هستید. السلام علیکم. سلام. بیاید کنی. سلام علیکم. مرحمت. با دیدار یا دیگر میراث گفته بودیم. من دیدت نیت صاف بود است. کنی مرحمت. چه کنی؟ تشکر. ما میستیم. بیاید کنی باشید. خوش. دشمنتان بسیار بود است. لباید؟ دشمنتان بسیار بود است. فقط تهمت میکنند. رفیق مایار، ما که در اداره دولتی کار میکنیم، کارگرمان بسیار البته بی دشمن نمیشود. خیلی آشنای دیرینه ایم، حاجت حجت نشان دادن. نه من شما ناز میشناسم. نه مرحمت، اینها شاهد ها. شما حاضر از دادر عروستان عابدجان ابراهیموف از روی کار یوسف زیاموف 300 سوم پاره گرفتید.
300 سوم؟ بله 300 سوم. نه من این قرار خونده امضا کنید. مرحمت. روشکه داره؟ چی؟ من پاره گرفتم؟ بله شما. آبی جان؟ لبیک. این رفیق مایور میگوید که شما به من پاره آوردید. این آوردید و چی من ندادید؟ خودی حاضر من به شما پاره دادم شما گرفتید. از گپت منکر نمیشه. نه. خب خوانده امضا گذاشتم در. بله امضا کنید. حاضر. خوب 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 مایلش من اینجا شد می؟ مرحمت. انا اکنون گوش کنید. خوش. من عابد جان نغز میدانستم که کارگرهای اداره ما شما را هم به دام خودشان یک روز نه یک روز میکشند. لیکن من اینقدر پست بودن شما را نمیدانستم. ابله. آرام شوید عابد جان، آرام شوید. با دهانتان نگاه کرده گپ زنید. مایلش در این باره قرار می نویسند. قرار می نویسند. مایلش این دفعه خانه من اعلان شود، زنم برآمده رود، تمام کار من رسوا شود، من هیچ کس را نمیبخشم. کابت مرحمت، خانه درون این طرف کجا دیگران ساختن گیرد. مرحمت. پول در تگی کرپچه رفیق مایور. مرحمت بینید. من پول در این پول نیست. چی؟ عابد جون اکا وای خونه درونی پیش کار بینه. درون پیش آرام شوید. کنی زود رفته درونی پیش کار خوبه. در کدام خانه؟ مرحمت. کجا بود اصلا؟ رفیق مایور از خفا گذارید. از خفا خوشی خود سموده خوری بله تیفتر. شما در همینجا باشید. از من حاضر می آیم. آوازی قاره با دستی قاره اکتون نکنید شرط پاستا تیار میکنید. سردیم؟ وای خانم سوخت. خانه که با سخت بردک جو. وای کاری چی بود. وای دست کم کردمی. شما رفته آن خدا را کفت کنید. همه جا را صورتاش گیرید. کجوه برای چی دیر کرده شما؟ برای چی از من پرسید گرجدنین سخصو. با این سوالاتان من جواب میدیم. دیروز در وقت شمال سرد چراغ قاره خاموش شده بوده است. فقط نوکک منطور آمده درست کرد. حتی نگی قاره. تصدق حالا همین طور که تصنع اکنون فهمیدید. خیریات تصدق من حاضر همه واقعه رو با شما نقل میکنم، مفصل نقل میکنم. تصدق من طاقتی گپی دروغ ندارم. تصدق باور کنید، خصوصا در نزد نماینده حکومت دولتی. میدونید
چند ساعت پیش گراجیدنین سخسورف مرا نزدش دعوت کرده گفت که من با پیچکه پول میپرتایم بله یک مقدار پول میپرتایم قریه که همان پول را امانت نگاه داری گفت من پول مول نپرتافتم. دروغ تهمت خودشان از همین محکمه زارمانده بعضی درآمدها دارن که در همینجا نگاه میدارن. نه تو پول مول پرتافتی خودش تصدق خودش پولهای پاره گرفتش رو دایما در درون میاره همین پیشکه میپرتاید تصدق باورتی و شما هم البته شیطان اللعین و شما هم البته کمک نه میرسد. نه تصدق من از پول حرام بیزارم تصدق پرهیزگارم. آها میدونید لیکن بعضا یک مقدار پولش رو برای زکات برده به مسجد میسپارد. ای شیطان اللعین، ای شیطانی بی کفش مسیح یه بس مکاره یه بس بوده تو متهمی فاسقی پاره خوری گریزه منه شان باز خودشان را شیخ پاک دامان میکنن. ابلیس باز ایشان کارکنی دولتی بودن صدقه دولت شد یه بس متهمه مردم از بینی از زده شیطان و لگین مناقشه را در دیگر جای دوام میدیم. یعنی پیش دارید کجا؟ تصدق دستی من درد میکنم. دستتون درد نکنم. ولی دستتون رو با هر یک پیشی نتقانید. خیریت که کنده نشده است. پیش دارید. پیش درایید. مرحمت این پیشوای ما پیش دارید؟ نه شما پیش درایید. نه کنی تصدق کنی کلامتر شما پیش شما پیش دارید؟ بالاتون. دست برکنید. نباشد من اول شما از پسی من. یه بی شوهری من کجا میبری؟ از جمعی من بعد برای شما موشنی مخصوص رفیق مایور او من چیکار میکنم من؟ شما برای خودتان بسیار کار میابید. نه من نمیمونم رفیق مایور من چیکار میکنم من؟ سبینشا باز سرک بدن حالا که بدن در اومد مردک جون من آزر میام. نه منم برید نباشد سخصار رو بس از مناقشه پیش دارید. پیش دارید. آفرین آبی جان آفرین خدمتی شایسته کرده. نان و نمک هم کر کند تو متهمه. بس است. آرام شوید. آرام شوید. گپتان را دانسته گپ زدید. من در خانه خودم هم رفیق مایار گلی خاندانی ما قامت چکتان زند افتکت در گر جانی مرد پیش دارید. استید کمک استید مردک آزی میایم. مردک جان من چیکار میکنم مردک جان مردک پولیابم وای سرم وای من از خودکم موندم چیکار میکنم وای دولتم جا میکنم چیکار میکنی؟ وای سرم من وای دولتی از شوهرتون مونده رو خورده و حضور خواب کنید. وای انا وقتی که سرتون به در اومد بعد که دری حبس خانه روید وای زبانه که خونده گزدی در اونجا خوری اکاتون دو خونده دم میاندازید. وای چه خیلی این زبان تو میگردد از زهری مار وای اکنون من چیکار میکنم چیکار میکنم نخود حوله که من کشیده گیرده نخودم این خیل حوله گیرم من چیکار میکنم نخود که حوله گیری تو باغچه بچه ها کنم وای من تا مردنم آرزو داشتم که کمکک باشدم تا مردنم؟ اما آمدش بینم تا مردنم چی مگر شما حالا زنده اید؟ شما و شوهرتون تا آن وقتی که با پولهای حرام نان میخورید آن وقت جوهتون میجوبد. وای زبانه مگر همین است معنای زندگی؟ نه شما و شوهرتون کیها
کایها مرده اید. وای صدای شما از درونی تابوت می آید. حاجر خان رفتیم از اینجا. کجا؟